درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش ماندالایی جذاب دیگه. قرار هست با هم دیگه کاور کوسن جواهر رو با هم بافت بزنیم. این کار تشکیل شده از دو قسمت پشت و روی کار که روی کار یک کار ماندالایی بسیار زیبایی بود که همینطور که میبینید که من اون آموزشش رو براتون آماده کردم و در ادامه آموزش پشت این کاور کوسن بسیار زیبا رو هم خواهیم داشت. و اینکه من این کار رو با کانوا آکریلبا و نوموتا همزمان، چون که تقریبا سایزشون یه اندازه هست، با هم بافت زدم با قلاب شماره 3 میل که قطر این کار زیبا برای من حدود 45 سانتی متر شد. بریم با هم دیگه این آموزش بسیار زیبا و جذاب رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که کار رو لایک کنید و سابسکرایب کانال هم یادتون نره و ممنون میشم زنگوله رو هم فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و بتونید تشریف بیایید و ویدیوها رو تماشا کنید. و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. متشکرم از درک بالای همه شما عزیزان. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میزنید و 2 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه متوسط و میام درون حلقه شروع به بافت پایه متوسط میکنم و 11 تا پایه متوسط میبافم که با 2 تا زنجیره شروع رجم بشه 12 تا پایه متوسط. به این صورت پایه ها رو که بافتم نخ حلقه رو میکشم و میام بست میزنم روی زنجیره دوم شروع رج به این صورت و رج رو به این شکل به پایان میرسونم. برای شروع رج دوم میخوام با همین رنگ ادامه میدم. 2 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه متوسط، روی همین پایه یک پایه متوسط دیگه میبافم، یعنی 2 تا پایه متوسط شد برام. ادامه میدم روی پایه بعدی 2 پایه متوسط و الگو رو تکرار میکنم. در این رج روی همه پایه ها 2 پایه متوسط میبافیم. توی رج قبل ما 12 تا پایه متوسط داشتیم که در پایان این رج اون رو تبدیل میکنیم به 24 تا پایه متوسط. به این صورت اون رو کاملش میکنم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندم میام بست میزنم روی زنجیره دوم شروع رج، 1 زنجیره میزنم و اینجا نخ رو قطعش میکنم و با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدم. برای شروع رج سوم با رنگ شماره 2 بافت رو ادامه میدم. ببینید این الان پایه‌ای هست، 2 تا زنجیره که من اومدم روش بست زدم، اینو رها میکنم، میام روی پایه متوسط دوم قلاب رو وارد میکنم و نخ میگیرم. اینجا 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. نخ‌ها رو میارم، تمیزکاری انجام میدم و همونجا میام 4 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 3 و 4 که با 3 تا زنجیره شروع رجم روی هم بشه 5 تا پایه بلند. بست میزنم روی زنجیره سوم و 1 پایه ذرتی میبافم. با 1 زنجیره اون رو میبندم و 1 2 3 زنجیره برای فاصله، یعنی من روی هم 4 تا زنجیره زدم. میام روی دسته بعدی، حالا پایه اول رو، یعنی در واقع پایه بعد رها میشه، روی پایه بعدی این الگو رو تکرار میکنم. 5 تا پایه بلند روی این پایه میبافم به این صورت و قلاب رو حالا در میارم، بست روی اولین پایه بلند میزنم و به این شکل 1 پایه ذرتی میبافم. با 1 زنجیره میبندم. 1 2 3 زنجیره برای فاصله که روی هم میشه 4 تا زنجیره و الگو رو ادامه میدم. 1 پایه رها میشه، روی پایه بعدی با 5 تا پایه
بلند یک پایه ذرتی میبافم. در واقع پایه متوسط های اول رو رها میکنیم، روی پایه متوسط دوم از هر دسته ما بافت انجام میدیم به این صورت و در کل 4 تا زنجیره میزنیم. چه شکل بافتمون و در نهایت ما باید 12 تا پایه ذرتی داشته باشیم، 12 تا فضای زنجیره‌ای. به این صورت 2 4 6 8 10 12 تا پای ذرتی رو که بافتم میام بست میزنم روی ذرتی اول، ولی اون زنجیره اولی که زدیم و در واقع کار رو باهاش بستیم به اونجا بست میزنیم. یک زنجیره، نخ رو اینجا قطعش میکنیم و با رنگ بعدی ادامه میدیم. به این صورت حالا برای شروع رج 4 با رنگ شماره 1 بافت رو ادامه میدیم. میام همون جایی که نخ رو قطعش کردم، همینجا در فضای زنجیره بعدش نخ رو وصلش میکنم و 2 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه متوسط و همینجا 2 تا پایه متوسط میبافم، 1 و 2 که رو هم بشه 3 تا پایه متوسط و بست میزنم روی زنجیره دوم و به این صورت من یک پایه ذرتی میبافم. یک پایه ذرتی که با 3 تا متوسط بافته میشه. یک زنجیره میبندمش و 3 زنجیره برای فاصله که روی هم میشه 4 تا زنجیره. ادامه میدم توی همون فضا، بله توی همون فضا 3 تا پایه متوسط دیگه میبافم، 1 2 و 3. دست میزنم روی اولین پایه متوسطی که بافته بودم و به این صورت یک ذرتی دیگه میبافم. حالا یک زنجیره میزنم، ذرتی رها میشه، میام در فضای زنجیره بعد این الگو رو تکرار میکنم. 3 پایه متوسط بست روی اولین پایه متوسط و یک خوشه، 1 2 3 4 زنجیره توی همون فضا یک بار دیگه تکرار میکنم. در واقع با 3 پایه متوسط یک پایه ذرتی دیگه به این صورت میبافم و یک زنجیره میزنم. میام توی فضای بعدی این الگو رو دور تا دور بافتم تکرار میکنم. در آخر رج ذرتی آخری که بافتم یک زنجیره و بست میزنم روی ذرتی اول. برای شروع رج 5 با رنگ شماره 3 بافت رو شروع میکنیم. همین جایی که الان بست زدیم روی خوشه میایم دوباره نخ رو همینجا وصلش میکنیم و یک زنجیره میزنم. به این صورت نخ رو وصل میکنم، یک زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و من باید 14 تا پایه کوتاه ببافم روی خوشه ها، هر ذرتی ها منظورمه، هر کدوم یک پایه کوتاه در فضاهای زنجیره 3 زنجیره‌ای که این وسط داریم 3 پایه کوتاه. خب پس 1 2 3 4 روی خوشه بعد، 5 روی خوشه بعدی، این تک زنجیره اینجا رها میشه، 6 در فضا 3 تا، 7 8 9 10 خوشه بعد، 11 فضای بعدی، 12 13 14. به این صورت من 14 تا پایه کوتاه رو که بافتم، پایه بعدی که روی خوشه هست میام 2 تا پایه کوتاه یک جا می بافم، 1 و 2 و این الگو رو ادامه میدم. روی خوشه
هر کدوم یک پای کوتاه در فضاهای 3 زنجیره‌ای 3 پایه کوتاه روی هم 14 تا پایه کوتاه میبافم. از پایه خوشه بعد شروع میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 تا دوم رو که بافتم، باز هم روی ذرتی بعدی میام 2 تا پایه کوتاه یک جا می بافم و این الگو رو تکرار میکنم. 14 تا کوتاه روی خوشه بعدش 2 پایه کوتاه می بافم و اون رو کامل میکنم. به این صورت 14 تای آخر رو که بافتم، روی خوشه آخر هم 2 تا پایه کوتاه می بافم و میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم و به این صورت رج رو به اتمام میرسونم و نخ رو اینجا کاتش میکنم. خب برای شروع رج ششم من از 2 رنگ نخ میخوام همزمان استفاده کنم. به این صورت که ابتدا با یکی از رنگ ها، حالا فرق نمیکنه، یک گره سر قلاب میذاریم و میایم همون پای کوتاهی که الان روش بافت انجام داریم، در واقع بست زدم، قلاب رو همونجا وارد میکنم و نخ جدیدم رو میام وصلش میکنم و 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلندم و همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم، یعنی 2 تا پایه بلند. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم کامل. 1 و 2. پایه بعدی پایه بلند میبافم ولی نیمه. 2 تا یکی آخرش رو با رنگ جدید میام انجام میدم. رنگ جدید رو به این صورت میام وارد میکنم و نخ میگیرم. حالا نخ ها رو کامل میکشم و در ادامه بافتم روی 2 تا پایه بعد هر کدوم روی پایه بعد 2 پایه بلند میبافم یک جا. به این صورت نخ ها رو میکشم. نخ نارنجی رو با خودم همراه میکنم. حالا روی 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 2 بله و بعدی هم 3. سومی رو نیمه میبافم. میام 2 تا یکی آخرش رو با رنگ نارنجی انجام میدم به این صورت و این الگو رو تکرار میکنم. پایه بعد 2 پایه بلند یک جا میبافم. 1 و 2. 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 و 3 که سومی رو نیمه میبافم و 2 تا یکیش رو با رنگ سبز انجام میدم. ادامه میدم. پایه بعد 2 پایه بلند یک جا میبافم به این صورت و روی 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم که پایه بلند سومش نیمه بافته میشه و 2 تا یکی میکنم با رنگ نارنجی و این الگو رو دور تا دور کار تکرار میکنم. تعویض رنگ که میکنیم روی اولین پایه 2 پایه بافته میشه و 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند و به این صورت این الگو کامل میشه. خب بعد از اینکه رج رو به اتمام رسوندم، دسته آخر باید با رنگ سبز بافته شده باشه. 2 تا یکی آخرین پایه رو میام با رنگ نارنجی انجام میدم به این صورت و بست میزنم روی سومین زنجیره شروع رج
و اینجا رج رو به پایان میرسونم به این صورت. برای شروع رج هفتم با همین رنگ نارنجی ادامه میدم. یک پایه رو اینجا رها میکنم، میام روی پایه بعد 3 تا پایه متوسط اینجا میبافم. 1 2 و 3 روی یک پایه بافتم و در ادامه یک زنجیره میزنم. 2 تا نخ پایین این پایه متوسط رو به این صورت میگیرم و یک پایه بست میزنم، یک پیکوت میبافم و در ادامه روی همین پایه تکرار میکنم 3 تا پایه متوسط میبافم و در ادامه بافت حالا میخوام این پایه بعدی رها میشه. روی پایه بعد من میخوام یک پایه بست بزنم، ولی پایه بست رو اینجا تعویض رنگ انجام میدم با رنگ سبزم. عذر میخوام. به این صورت میام روی این پایه بعد رها میشه، روی پایه آخر نارنجی یک پایه بست میزنم با رنگ و در ادامه بافت روی اولین پایه سبز رنگ هم یک پایه بست میزنم، یک پایه رها میشه، دومین پایه سبز رو رها میکنم. روی پایه بعد میام 3 پایه متوسط یک جا میبافم، 2 و 3 و در ادامه یک زنجیره میزنم. 2 تا نخ این پایین رو میگیرم، تبدیلش میکنم به یک پایه پیکوت با یک پایه بست و توی همون پایه 3 پایه متوسط رو میبافم به این صورت. یک پایه رها میشه، میام روی پایه آخر سبز میخوام پایه بست بزنم، رنگ رو تعویضش میکنم با رنگ نارنجی، میام اینجا یک پایه بست میزنم. حالا با همین نارنجی ادامه میدم. روی اولین پایه یک پایه بست، یک پایه رها میشه، روی پایه بعدی 3 پایه متوسط یک جا میبافم، یک زنجیره میزنم و تبدیلش میکنم به یک پایه پیکوت. همونجا 3 پایه متوسط میبافم به این صورت. پایه بعدی رها میشه، روی پایه بعد میخوام بست بزنم ولی رنگم رو تعویضش میکنم. پس ببینید پایه بعد رها، روی پایه آخر نارنجی یک پایه بست به این صورت با رنگ سبز میزنم، نخ رو میکشم و روی اولین پایه هم یک پایه بست، اولین پایه سبز رنگ منظورم هست و پایه بعدیش رها میشه، روی پایه بعد 3 پایه متوسط میبافم، 2 و 3 یک زنجیره میزنم، یک پایه پیکوت، همونجا 3 پایه متوسط و الگو رو به همین روش تکرار میکنم. بستی رو که میخوام بزنم اینجا یک پایه رها میشه، روی پایه بعد بست با رنگ نارنجی به این صورت. باز هم روی اولین پایه نارنجی یک پایه بست و به همین صورت این الگو رو دور تا دوره کارمون تکرارش میکنیم، کامل کنیم. در آخر رج، در واقع به آخر رج که رسیدیم، بست آخر رو که میخوایم بزنیم میایم یک پایه رها میشه، روی آخرین پایه سبز رنگ بست رو با رنگ نارنجی میزنیم، نخهامون رو میکشیم و یک بست هم میزنیم به ابتدای بافتمون به این صورت و یک زنجیره میزنم و اینجا نخم رو دیگه کاتش میکنم به این صورت و نخها رو میبرم پشت بافت و اون رو در واقع پنهون میکنم. نخ سبز رنگم رو هم اینجا دیگه قطعش میکنم. به این صورت بافتمون رو کامل کردیم. حالا برای شروع رج هشتم یک رج، این رج در واقع بافت تزیینی هستش که روی رج 6 ما اون رو انجام میدیم. با همون رنگ سفید میایم بافت رو از این قسمت ها شروع میکنیم و اون رو همونطور که گفتم بافت تزیینی رو انجام میدیم. از این قسمت روی اولین پایه
در واقع از زیرش روی رج ششم قلاب رو وارد میکنم از پشت بافت و نخ میگیرم و نخ رو به رو میارم و حالا روی پایه بعد نخ میگیرم، یک پایه بست میزنم و اون رو تکرار میکنم. به این صورت روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بست میزنم. سعی کنیم که پایه بستامون خیلی کشیده نشه که کارمون حالت کشیدگی داشته باشه. به این صورت اون رو ادامه میدم. یک پایه بست روی هر کدوم از پایه ها بافت تزیینی رو به این شکل ادامه میدیم و اون رو کاملش میکنیم تا پایان رج. به آخر رج که رسیدیم یه پایه مونده به ابتدای رج. اینجا دیگه من اون پایه آخر رو بافت نمیزنم، میام نخ رو قطعش میکنم، نخ رو آزاد میکنم و حالا اون رو برمیگردونم روی اولین پایه بستی که اینجا زده بودیم. نخ رو میگیرم میارم به این صورت و برمیگردونم روی همون پایه آخری که بست زده بودیم. نخ آزاد رو در واقع میبرم پشت بافت. به این صورت گندمی رو اینجا کامل تشکیل دادم. حالا پشت بافت هم نخهای اضافه رو لابلا میچرخونیم لابلای نخهای سفید رنگ و اون رو پنهون میکنیم به این صورت و به این شکل این رج رو هم ما به پایان میرسونیم. برای شروع رج نهم از رنگ شماره 3 بافت رو ادامه میدیم. میایم روی این بافت هایی که اینجا داشتیم پشت بافت روی اولین پایش میام پشت بافت رو پیدا میکنم. از روی اولین پایه یک نخ میخوام اینجا فقط بگیرم. نخ میگیرم و یک پایه بست میزنم و حالا اینجا 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم و میام قسمت بعدی اون رو تکرار میکنم. از پشت بافت پایه هایی که اینجا بافته بودیم یک نخ میگیرم و یک پایه بست و 6 تا زنجیره اینجا میزنم و این الگو رو تکرار میکنم. قسمت بعدی میام یک نخ میگیرم باز و یک پایه بست میزنم و 6 زنجیره این پشت بافت. به این صورت ما یک فضاهایی رو ایجاد میکنیم و اون رو دور تا دور کارم کاملش میکنم. میام روی قسمت بعدی یک نخ میگیرم به این صورت و 6 تا زنجیره میزنم 4 5 6 و اون رو تکرارش میکنم. به آخر رج که رسیدم میام در فضای زنجیره ابتدای بافتم یک پایه بست میزنم. برای شروع رج دهم باز هم با همین رنگ میام ادامه میدم. توی همین فضا 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم و 2 زنجیره میزنم. تکرار میکنم توی همین فضا 2 پایه بلند میبافم. ادامه میدم. میام توی فضای زنجیره بعدی 2 پایه بلند 2 زنجیره همونجا 2 پایه بلند دیگه میبافم و به همین صورت این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. توی همه فضاها وارد میشیم و 2 پایه بلند میبافیم 2 زنجیره همونجا 2 پایه بلند رو تکرارش میکنم و این الگو دور تا دور کارمون کامل میشه. به این صورت رج رو که به انتها رسوندیم در آخر رج میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج 11 باز هم با همین رنگ ادامه میدم. میام درون فضای زنجیره‌ای
و 2 پایه بلند اینجا میبافم. در ادامه بافت میام یک نخ میگیرم پشت پایه پیکوتمون هم میام یک نخ میگیرم با نخ سفید. حالا وارد فضای زنجیره‌ای میشم، یک نخ اینجا میگیرم به این صورت. حالا مثل یک پایه بلند اون رو میبافم و یک زنجیره 2 تا نخ این پایین رو میگیرم با یک بست اون رو به پایه پیکوت تبدیل میکنم و میام توی همون فضای زنجیره‌ای 3 پایه بلند رو تکرار میکنم به این صورت و در ادامه پایه بعدی رها میشه، روی پایه بعدش یک پایه بست، پایه بعدی هم یک پایه بست میزنم و این پایه هم دیگه رها میکنم. میام در فضای زنجیره‌ای ابتدا 2 تا پایه بلند میبافم و یک نخ میگیرم از پشت پایه پیکوت میام یک نخ هم این پشت میگیرم، بر میگردم توی همون فضا یک نخ میگیرم و به صورت یک پایه بلند اون رو میبافم، یک زنجیره تبدیلش میکنم به پایه پیکوت و دوباره در همون فضا 3 تا پایه بلند میبافم. این میشه شکل بافتمون که دور تا دور کارمون این الگو رو تکرار میکنیم. یک پایه رها، روی پایه بعدی یک پایه بست، پایه بعدی یک پایه بست، درون فضای زنجیره‌ای 2 پایه بلند و به همین صورت گفته شده این الگو رو روی همه این برگ ها تکرارش میکنم. خب به آخر رج که رسیدیم پایه بلند ها رو بافتیم، یک پایه رها، روی پایه بعدی یک پایه بست میزنیم و میام روی اولین پایه بست کار ندارم، روی اولین پایه یک پایه بست میزنم، یک زنجیره نخ رو اینجا قطعش میکنم. برای شروع رج 12 با رنگ شماره 1 بافت رو ادامه میدیم. ببینید یکی از این دسته ها رو در نظر میگیریم، میایم پشت بافتمون. ببین اول اینجا من بهتون نشون بدم بافت از پشت کارمون انجام میشه. ببینید این پایه پیکوتی هست که اینجا زدیم نشانمون میشه. این قسمت برای شروع این میشه یک پایه بلند و این هم دومین پایه بلند. من میام روی این پایه بلند که قبل از این پیکوت هست پشت بافت قلاب رو اینجا وارد میکنم و میام یک نخ میگیرم و نخ اصلیم رو وارد میکنم، 2 تا زنجیره میزنم اینجا به عنوان یک پایه متوسط. حالا پایه بعدی پایه‌ای هست که روش پیکوت بافته شده. خب پس میام پشت بافتم یک نخ هم روی این پایه میگیرم و اینجا حالا من 2 تا پایه متوسط یک جا میبافم به این صورت و ادامه میدم. حالا اینجا یک زنجیره میزنم، باز اون رو این 2 تا نخ پایین رو میگیرم و تبدیلش میکنم به یک پایه پیکوت به این صورت و در ادامه پایه بعدی حالا میام پشت بافت یک نخ میگیرم و همینجا 2 تا پایه متوسط میبافم یک جا. پایه بعدی یک نخ میگیرم پشت بافت و یک پایه متوسط میبافم. حالا میرسم به این پایه آخر توی این دسته که اینجا دارم، یک نخ رو قلاب دارم، یک نخ از پشت بافتم میگیرم به این صورت، اینجا یک نخ. حالا این پایه بست رها میشه، میام روی دسته بعدی روی همین اولین پایه‌ای که بافتیم پشت بافت به این صورت یک نخ میگیرم. حالا همه رو با هم
به این شکل یکی میکنم، یک خوشه در واقع بافتم و از ابتدای رج الگو رو تکرار میکنم. روی پایه بعدی از پشت باف یک نخ میگیرم، یک پایه متوسط، پایه بعد میشه پایه‌ای که روش پیکوت بافته شده، یک نخ میگیرم اینجا، 2 تا پایه متوسط میبافم، یک زنجیره میزنم و 2 تا نخ پایین رو میگیرم، تبدیلش میکنم به یک پایه پیکوت. میام روی پایه بعدی که میشه پایه بعد از پیکوت، باز همونجا یک نخ میگیرم، اگه سفته میتونیم با قلاب نازکتر بگیریم. اینجا 2 تا پایه متوسط میبافم، پایه بعدی هم از پشت بافت یک نخ میگیرم، یک پایه متوسط. این قسمت رو دوباره تکرار میکنم که خوشه ببافم. میام روی پایه بعد یک نخ سر قلاب، پایه بعد یک نخ میگیرم، باز یک نخ رو قلاب دارم، میام روی دسته بعدی اولین پایه، اینجا هم یک نخ میگیرم و حالا همه رو با هم به این صورت یکی میکنم. ببینید این میشه شکل بافتمون و این الگو رو تکرار میکنم. پایه بعدی یک پایه متوسط، پایه بعد 2 پایه متوسط یک جا، 2 زنجیره، تبدیلش میکنم به یک پایه پیکوت. پایه بعدی یک نخ میگیرم، 2 پایه متوسط اینجا میبافم، پایه بعد یک نخ، یک پایه متوسط، یک نخ رو قلاب دارم، پایه بعد یک نخ میگیرم، یک نخ رو قلاب، پایه بستا رها میشه، میام روی قسمت بعدی اولین پایه، از پشت بافت یک نخ میگیرم، روی بافتمون نباید معلوم شه نخ، به این صورت همه رو با هم به این شکل یکی میکنم و میرم روی قسمت بعدی. این الگو رو دور تا دور کار تکرار میکنم. در آخر رج این خوشه آخر رو هم میبافیم و همه رو یکی میکنیم و به این صورت این رج رو به اتمام میرسونیم و بست میزنیم روی زنجیره دوم شروع رج. یک زنجیره میزنم اینجا و نخم رو کاتش میکنم به این صورت. برای شروع رج 13 با رنگ شماره 5 بافت رو ادامه میدم. ببینید همین جایی که الان من این بست زدم و نخ رو قطعش کردم، اینجا از همین قسمت بافت رو ادامه میدم. ببینید این 4 تا پایه‌ای که ما کنار هم دیگه بافته بودیم، 2 تا پایه متوسط اینجا، یک پیکوت، 2 پایه متوسط، بافتمون روی اولین پایه از این 2 تایی‌ها و پایه دوم از این 2 تایی‌ها بافته میشه. باز هم پشت بافت، پس روی اولین پایه از 2 تایی‌ها، باز هم پشت بافت یک نخ میگیرم و به این صورت 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 زنجیره و 2 تا پایه رو رها میکنم، یکی این پایه قبل از پیکوت و پایه بعد از پیکوت. روی پایه بعدیش از پشت بافت باز هم یک نخ میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم و حالا 5 تا زنجیره میزنم. این الگو رو تکرار میکنم. این پایه های اینجا رها میشه، خوشه و اینا. بیام قسمت بعدی روی 4 تا پایه متوسطی که 2 تا 2 تا کنار هم دیگه بافته بودیم، پایه اولش از پشت بافت باز هم یک نخ میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره میزنم. ادامه میدم
دسته دوتایی بعدی پایه دومش از پشت بافت باز هم میام یک نخ میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم. حالا 5 تا زنجیره میزنم. میام روی قسمت بعدی 4 تایی بعد پایه اول از پشت بافت یک نخ میگیرم، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره. قسمت بعدیش باز هم یک نخ میگیرم و یک پایه کوتاه، 5 زنجیره میزنم. به این صورت میشه پشت بافت. این هم که روی بافت است. این الگوی بافت رو من دور تا دور کارم تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدیم میایم بست میزنیم درون اولین فضای 3 زنجیره‌ای. برای شروع رج 14 باز با همین رنگ ادامه میدم. 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند. همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که روی هم بشه 3 تا پایه بلند. درون فضای زنجیره‌ای 5 زنجیره‌ای در واقع میام 5 تا پایه بلند هم توی این فضا میبافم. 2 3 4 و 5 و این الگو تکرار میشه توی همه فضاهای 3 زنجیره‌ای. 3 پایه بلند میبافم و درون همه فضاهای 5 زنجیره‌ای 5 تا پایه بلند رو تکرار میکنم و این الگو ادامه داره تا پایان رج. به این صورت این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. در آخر رج بعد از 5 تا پایه بلندی رو که بافتیم میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج 15 با همین رنگ ادامه میدم و 3 زنجیره میزنم و در ادامه حالا یک نخ روی قلاب دارم. میام روی رج 12 پای پیکوتی رو که اینجا بافتم پشت پای پیکوت یک نخ میگیرم و میام روی پایه بعد قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم و به این صورت اینجا من یک پایه بلند میبافم و روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 و 3. سومی رو که بافتم 2 تا یکی آخر رو میام با رنگ بعدی انجام میدم. میخوام ذرتی ببافم با رنگ شماره 2. ادامه میدم بافت رو. نخ جدید رو به این صورت وصلش میکنم و میام روی پایه بعدی با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم. 1 2 نخارم بکشیم، ادامه میدم. 3 4 و 5. قلاب رو در میارم بست روی اولین پایه بلندی که بافتیم با همین رنگ و به این صورت یک پایه ذرتی. حالا میخوام زنجیره که بزنم رنگ رو دوباره عوض میکنم، فقط ذرتی ها با این رنگ بافته میشه. یک زنجیره با رنگ نارنجی میزنم. ادامه میدم از روی پایه بعدی 3 پایه بلند میبافم. 1 رنگ شماره 2 هم همراه هم هست. به این صورت 2 و 3. باز هم مخصر قلاب میام پشت ذرتی یک نخ میگیرم و میرم روی و در ادامه روی پایه بلند بعدی یک نخ میگیرم به این صورت و یک پایه بلند رو اینجا میبافم و در ادامه روی 3 تا پایه بعد
هر کدوم یک پایه بلند می بافم. 1 پایه بلند تک، 2 و 3. سومی رو که بافتم تعویض رنگ می کنم. 2 تا یکیش رو با رنگ کرم که رنگ شماره 2 برای من هست ادامه میدم. میام روی پایه بعدی با 5 تا پایه بلند اینجا یک پایه ذرتی می بافم. 1 2 3 4 و 5. قلاب رو در میارم، بست روی اولین پایه بلند و یک ذرتی. زنجیره ای رو که قرار هست بزنم میام با رنگ نارنجی انجام میدم و ادامه میدم این بافت رو. 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند می بافم. 2 و 3. نخ روی قلاب میگیرم، میام پشت پیکویی یک نخ میگیرم و یک پایه بلند به این صورت می بافم و این الگو رو ادامه میدم. روی پایه بعد، روی 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 و 3. سومی رو که بافتم باز هم تغییر رنگ میدم به این صورت و میام روی پایه بعدی با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی می بافم و این الگو تکرار میشه. 2 3 4 و 5 و یک پایه ذرتی. زنجیرش رو با رنگ بعدی میزنم و این الگو رو به همین صورت تکرار میکنم. یعنی دوستان ما از ذرتی تا ذرتی این وسط باید 7 تا پایه بلند داشته باشیم. از ذرتی تا ذرتی 7 تا پایه بلند داریم و به این صورت این الگو رو تکرار میکنیم. خب در آخر رج ذرتی آخر رو که بافتیم روی 3 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه بلند می بافیم و بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج به این صورت. بله 7 تا پایه بلند رو هم اینجا داریم و پشت باف حالا میایم دیگه این نخ کرم رو قطعش میکنیم. به این رنگ دیگه نیاز نداریم فعلا و بافت رو ادامه میدیم. برای شروع رج 16 با همین رنگ ادامه میدم. 3 زنجیره میزنم و روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. میام روی خود پایه ذرتی رو هم به همین صورت میگیرم، یک پایه بلند میبافم و بافت رو ادامه میدیم. روی پایه های بعد ما از ذرتی تا ذرتی 7 تا پایه داشتیم دیگه. روی هر کدوم یک پایه بلند میبافیم و به همین صورت این الگو رو تکرارش میکنیم. ببینید 2 4 6 و پایه آخر 7. روی خود ذرتی میتونید هم زنجیرش رو بگیرید هم گندمش رو. یک پایه بلند و ادامه میدم روی 7 تا پایه بعد هم یک پایه بلند. در واقع ما روی همه پایه ها یک پایه بلند میبافیم، روی خود ذرتی هم به همین صورت. 2 4 6 و 7. برای اینکه مطمئن شیم باید 7 تا پایه این وسط ما داشته باشیم و به همین شکل این الگو رو دور تا دور تکرار میکنیم. برای شروع رج 17 بافت رو شروع میکنیم با رنگ سبز روشن. کار رو ادامه میدیم.
روی همون پایه‌ای که بست زدیم و نخ رو قطع کردیم میایم نخمون رو وصلش میکنیم و همونجا 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و روی 3 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه بلند میبافم تا برسم به پایه بلندی که روی ذرتی بافته بودم. به این صورت روی پایه بلندی که روی ذرتی بافته شده 2 تا پایه بلند یک جا می بافم. به این صورت یک جا بافتم و ادامه میدم روی 7 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند 1 2 3 4 5 6 و 7. پایه بعد پایه بلندی که روی ذرتی بافته شده باز هم 2 پایه بلند می بافیم و این الگو رو تکرار می کنیم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند می بافیم. به پایه‌ای که روی ذرتی بافته شده 2 تا پایه بلند یک جا می بافیم و به این صورت این الگو رو کامل می کنیم. خب برای شروع رج 18 از 2 رنگ نخ استفاده میکنیم، رنگ شماره 1 و رنگ شماره 3. قرار هست مثل این رج که ذرتی و پایه بلند بافتیم رو تکرارش کنیم، در واقع ذرتی ببافیم. یک گره سر قلابمون میزنیم. بافت رو از کجا شروع میکنیم؟ میایم اون روی قسمتی که 2 تا پایه بلند یک جا بافته بودیم روی پایه بعدش، بعد از این 2 تایی‌ها اینجا میام نخ رو وصلش میکنم و 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. روی 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم، یعنی این قسمت من الان 3 تا پایه بلند بافتم. پایه بعد رو 2 پایه بلند روی یک پایه می بافم و 4 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند 1 2 3 و 4. پایه 4م درست اولین پایه از اون 2 تایی ها هست. 2 تا یکیش رو نگه میدارم، با رنگ بعدی میام انجام میدم. به این صورت نخ میگیرم، نخ ها رو میکشم و میام روی پایه بعدی دومی از اون 2 تایی ها 5 تا پایه بلند اینجا میبافم و اون رو تبدیلش میکنم به پایه ذرتی. نخ ها رو کامل میکشیم 2 3 4 و 5. بست میزنم روی اولین پایه بلند که با این رنگ بافتم و یک ذرتی. زنجیره رو که میخوام بزنم تغییر رنگ میدم و با رنگ سفید ادامه میدم به این صورت و در ادامه بافت میام روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم 1 2 و 3. پایه بعدی 2 پایه بلند یک جا می بافم و الگو تکرار هست. ادامه میدم روی 4 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند 2 3 و 4. چهارمی رو که بافتم اینجا باید تغییر رنگ بدم. در واقع رنگم رو عوض میکنم با رنگ سبزابی. نخ میگیرم، در واقع اون رو یکی کردم. روی پایه بعدی ببینید طوری باشه که ذرتی هایی که میافتیم راستای هم باشه. روی پایه بلند بعدی که میشه دومی از اون 2 تایی ها تکرار میکنم. 5 تا پایه بلند اینجا میبافم و
با یک بست باید اون رو تبدیلش کنیم به پایه ذرتی. این 4 و 5. به این صورت بست میزنیم و یک پایه ذرتی. برای زنجیره باز تعویض رنگ انجام میدم و تکرار میکنم. روی 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم به این صورت و پایه بعدی 2 پایه بلند روی یک پایه میبافم. ادامه میدم. 4 پایه بلند تک میبافم. 1 2 3 و 4. 2 تا یکیش رو باید با رنگ بعدی انجام بدم. روی پایه بعد یک پایه ذرتی میبافم و به این صورت دور تا دور این الگو رو تکرار میکنم.